سلام دوستان، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان تو این هفته براتون این کت و کلاه رو آماده کردم که از بافت دندونموشی تشکیل شده. کل بافت دندونموشی هستش و بندینک بافتم. 2 تا جیب بافتم برای قسمت جلوی لباس که من از یک رنگ دیگه استفاده کردم که شما میتونید هم از این رنگ استفاده کنید یا رنگ دلخواهتون که این سلیقه‌ای هستش. شما در این قسمت با کور کردن بافت کشباف آشنا میشید و همچنین کور کردن بافت رکن و 2 مدل دندونموشی، یعنی 2 تا طرح دندونموشی رو با 2 تا روش مختلف براتون آموزش دادم. من یک نوع دندونموشی برای کلاه رو این قسمت به این شکل بافتم و برای آستین ها و قسمت جلو و پشت رو با یک روش دیگه بافتم. برای قسمت کلاه به این شکل یاد میگیرید که چطور میتونید این قسمت رو تا بکنید و با استفاده از میل اون رو ببافید و هیچ درزی نداشته باشه. برای این بافت من از 3 تا کلاف 100 گرمی مارک ناکو استفاده کردم که 250 متر هستش هر کدوم از کلاف ها و یک مقدار از کلاف هم باقی مونده و 6 تا دکمه استفاده کردم. امیدوارم که شما هم این ژاکت رو ببافید و لذت ببرید و اگر از این بافت خوشتون اومد کانال من رو سابسکرایب کنید، عضو کانالم بشید که بسیار خوشحال میشم و اگر نظری دارید، انتقادی، پیشنهادی دارید در قسمت کامنت ها برام بنویسید. لایک رو هم فراموش نکنید و از همه شما تشکر میکنم دوستان. و همچنین در پایان ویدیو براتون توضیح دادم که چطور میتونید سایز بزرگتر و کوچکتر رو هم ببافید. اگر حاضر هستید با هم شروع میکنیم به بافت این ژاکت. برای بافت این ژاکت ابتدا من کلاه این ژاکت رو میبافم که برای کلاه این ژاکت 96 تا دونه احتیاج داریم. ببینید با یک رنگ دیگه که ضخامت کاموام با ضخامت کاموای اصلی باید یکی باشه رو انتخاب کردم. بعد 96 تا دونه سر انداختم که اصلا رنگ این مهم نیستش، چون که بعد از این که اون کارمون رو انجام دادیم این رو شکافته میشه این نخ و در میادش. نخ اصلی ما این هستش. ما فقط این رو سر انداختیم که اینم به خاطر این هستش که وقتی که میخوایم لبه کلاه رو تا بکنیم دونه گرفتن برامون آسون تر باشه و مشخص باشه که کدوم دونه ها رو باید بگیریم. خب بعد از اینکه 96 تا دونه سر انداختیم با نخ اصلیمون شروع میکنیم به بافت. ببینید حدوداً 14 تا رج باید بافت ساده ببافیم که بافت ساده هم یک رج از زیر و یک رج از رو هستش. این رو همینطور از زیر تا انتها میبافیم و بعد رج بعد رو از رو میبافیم. این 2 تا رج رو تکرار میکنیم. رج سادهمون میشه و 14 رج باید به این شکل ببافیم. خب الان من انقدر ساده بافی کردم که گفته بودم 14 رج ساده ببافیم، اما من 2 رجم اضافه تر بافتم، 16 رج بافتم که مهم نیست. اگه شما همون 14 رجم ببافید اشکالی نداره. ببینید از این قسمت تا اینجا 5 سانتی متر تقریبا پس ساده بافی باید انجام بدیم. بعد از اینکه ساده بافتیم با یک میل دیگه، ببینید این قسمتی که نخ دیگه ای سر انداخته بودیم، خب ببینید تمام این دونه ها رو، این دونه هایی که این قسمت هستش نخ سبزمون رو باید بگیریم. ببینید از همین ابتدا، یعنی باید دونه اول رو فراموش نکنید دوستان. ببینید از همین ابتدا شروع میکنیم به گرفتن این دونه ها، 2 تا 3 تا، یعنی دقیقاً پایان کار که دونه ها رو بشماریم باید همون 96 تا دونه باشه. پس دونه اول رو فراموش نکنید. این رو به همین ترتیب تا انتها دونه ها رو من میگیرم. ببینید به این صورت من این رو تا انتها دونه ها رو میگیرم، برمیگردم.
خب الان من همه دونه ها رو به همون روشی که گفتم روی یه میل دیگه انداختم. خب الان فقط حواستون باشه این دونه های آخر مشخص نیست، این رو باید بگیرید، دونه های آخر این سمت و این سمت رو حواستون باشه جا نندازید. بعد بشمارید ببینید باید 96 تا دونه الان داشته باشید که من شمردم 96 تا دونه هستش. الان این نخ بنفش رو ما باید بشکافیم. از این قسمتی که من یک گره زده بودم خب شروع میکنم به شکافتن. اول این گره رو بازش میکنم به این شکل. خب این گره رو بازش میکنم، بعد از اینجا شروع میکنم این نخ رو در میارم. ببینید در آوردنش آسون هستش. همینطوری ببینید این نخ رو میگیرید میکشید در میاد. همینطوری تا آخر این رو به این صورت میشکافید. بعد این نخی هم که بلند میشه این رو میتونید قیچیش بکنید که سریعتر کارتون رو انجام بدید. ببینید این رو قیچی بکنید هر وقت نخ بلند شد. دوباره همینطور بشکافید. خب من الان این رو تا انتها میشکافم، بعد بهتون میگم که باید چه کار کنید. خب من اون نخ رو در آوردم بیرون و الان کار ما به این شکل در اومده، یعنی هم این سمت دونه هست و هم این سمت پایین دونه هستش. باید این رو از قسمتی که نخ هست خب این رو از وسط به این شکل تا بکنید، روی هم دیگه بذارید، بعد نخا رو بکشید پایین و شروع کنید به وصل کردن. خب برای وصل کردن یک دونه از دونه های میل بالایی رو با یک دونه از دونه های میل پایینی باید با هم بگیرید و یکی کنید. ببینید این دونه رو بگیرید با دونه‌ای که سمت میل پایین هست، اون رو با هم بگیرید و به این صورت یکی کنید و دو تا دونه رو در بیارید. اینو یک کمی سفتش بکنید تا آخر به همین شکل هست. یک دونه از این دونه و یک دونه از دونه پایین رو بگیرید، بعد دوتا رو از میل خارج بکنید. تا انتها این رو باید انجام بدید و به این ترتیب این قسمت به همدیگه وصل میشه بدون اینکه جای دوختی چیزی معلوم باشه. ببینید خیلی آسونه به این صورت. من چند تا براتون انجام میدم. خب این رو تا انتها باید به این شکل انجام بدید و بعد ببینید اینجا یه سوراخ اینطوری به وجود میاد که بعداً بندینک میبافیم و این رو از این قسمت کلاه باید رد بکنیم که اون رو بعداً توضیح میدم. پس الان همین روش رو انجام میدیم تا برسیم به انتهای رج. خب الان بافت ما به این شکل در اومده. ببینید که این لبه کلاه به این صورت
میشه لبه کلاهمون. خب بعد بافتی که من برای این ژاکت در نظر گرفتم بافت دندون موشی هستش. ببینید دندون موشی به این صورته، این بافت که برای لباس های کودک بسیار مناسب هستش و بافت بسیار ساده ای هم هست که از 4 تا رج تشکیل شده که 3 تا رجش ساده بافیه، یعنی یک رج از زیر یک رج از رو هستش که من الان این بافت رو براتون یکم توضیح میدم و بعد میخوام ژاکتم با از این بافت استفاده بکنم برای ژاکتم. ببینید پشت بافت هم به این صورت هست. خب ببینید من چند تا سر انداختم که این بافت رو اول توضیح بدم. ببینید اولین کاری که انجام میدیم یک رج همه دونه ها رو باید از زیر ببافیم. ببینید یک رج همه دونه ها از زیر بافته میشه. همه دونه ها رو از زیر میبافم. خب همه دونه ها رو از زیر می بافم و دومین رج به این صورت هستش که اولین دونه رو در میارم. خب اولین دونه رو در میارم، دومین دونه از رو بافته میشه. همیشه اینجا رجی هستش که میخوام مدلم رو بندازم، یعنی رجی که سمت رو به سمت شما باشه باید مدل بندازید. پس اولین دونه رو در آوردم، دومین دونه رو از رو بافتم. ببین سومین دونه رو باید از زیر ببافید ولی به صورت نرمال. خب اینطوری میبافن دیگه، خب نباید اینطوری ببافید، باید از سوراخ زیرش بزنید که میشه بافت سلانیک. ببینید از سوراخ زیر میر رو وارد بکنید، به این شکل در بیارید، بعد دوباره از رو ببافید، یک دونه زیر بزنید. چون این رج اول هستش زیاد مشخص نیست ولی تو رجای بعد دیگه آسونه دیدنش، یعنی خیلی ساده میتونید ببافید. از رو میزنیم، یه دونه بافت سلانیک یعنی از سوراخ زیر دونه استفاده میکنیم. یک دونه از رو، یک دونه از رو و یک دونه بافت سلانیک میزنیم. یک دونه از رو، یک دونه بافت سلانیک یعنی از سوراخ زیرش میزنیم. یک دونه از رو و دونه آخر رو هم از زیر میبافیم. خب الان رج مدلمون رو بافتیم، باید الان یک رج از زیر ببافیم. دونه اول رو در میارم، تمام دونه ها از زیر بافته میشه. تمام دونه ها رو از زیر بافتم. خب بعد رج بعد تمام دونه ها از رو بافته میشه، یعنی ساده بافیه دیگه. یک رج از زیر، یک رج از رو. این دومین رج از رو بافته میشه. دونه آخر از زیره. بعد رج بعد تمام دونه ها از زیر بافته میشه. پس یک رج از زیر، یک رج از رو، دوباره یک رج از زیر. همه دونه ها رو از زیر می بافم. خب رسیدیم الان به رجی که باید مدل بندازیم. ببینید الان اینجا 1 2 3 تا بافت ساده داریم. ببینید هر وقت 1 2 3 تا بافت ساده داشتیم بعد پشت کارم به سمت خودتون بود مدل رو میندازید. اولین دونه رو در میاریم طبق رج اول. چجوری بافته بودیم؟ رج اول دونه رو در آوردیم، دونه دوم از رو بافته شد و دونه سوم به این صورت از زیر بافته شد. از رو
به شکل بافت سلانیک از زیر، رو از زیر، رو، بافت سلانیک از زیر، رو، به این صورت، رو و دونه آخر هم از زیر. همینطور دیگه این تکرار میشه. الان دوباره باید 3 رچ ساده بافی رو انجام بدید. دونه اول رو در میارم، این رچ همه دونه ها از زیر بافته میشه، زیر زیر زیر، قشنگ مشخصه از زیر بافته میشه. یعنی دوباره تکرار میکنیم اون رجا رو، زیر زیر، بعد رج بعد همه دونه ها از رو بافته میشه، دونه اول رو در میاریم، همه دونه ها از رو، دونه آخر از زیر. خب بعد دوباره، خب الان نگاه کنید 2 تا ساده بهمون داده، 1 2، باید یه رج دیگه هم ساده ببافیم از زیر. دونم باز شده، الان درستش میکنم. خب بعد از اینکه 3 رج ساده بافی انجام دادید، رج بعد دوباره رج مدله. رج مدلم دونه اول رو در میارید، دونه دوم از رو بافته میشه، دونه سوم سلانیک از زیر، رو سلانیک از زیر، رو به صورت سلانیک از زیر، رو. ببینید دیگه اینجا مشخصه چجوری باید ببافیم، رو رو و دونه آخر هم از زیر. ببینید الان مدل ما به این شکل در اومد. الان من این ژاکت رو میخوام این مدلی ببافم، این رو کنار میذارم. خب اول باید 1 رج از زیر همه این دونه ها رو ببافم. خب اولین دونه رو من در میارم، طبق همونی که توضیح دادم تمام دونه ها رو باید از زیر ببافم. من این رو تا انتها از زیر میبافم، برمیگردم. خب 1 رج من تمام دونه ها رو از زیر بافتم. الان رج دوم هستیم، رج دوم مدل. ببینید الان این به سمت خودمون هستش، رج رو به سمت خودمون هست و باید اینجا مدل دندونموشیمون رو بزنیم. دونه اول رو گفتم در میاریم، دونه دوم از رو بافته میشه و دونه سوم از زیر به شکل سلانیک بافته میشه. یعنی نرمال همه اینطوری میبافن زیر رو دیگه، درسته؟ ولی الان توی این مدل باید از سوراخ زیرش بزنید به این صورت. پس 1 دونه از رو، 1 دونه به شکل سلانیک از زیر، از رو 1 دونه به شکل سلانیک از زیر، رو به شکل سلانیک از زیر، تا انتها این رو میبافیم، رو به شکل سلانیک از زیر. این رو من به این شکل میبافم تا انتها. خب رج مدل رو بافتیم، الان باید همه دونه ها رو از زیر ببافیم. دونه اول رو در میارم و تمام دونه ها از زیر بافته میشه به این صورت. همه دونه ها رو از زیر میبافم تا انتهای رج. خب توی این رج باید همه دونه ها الان از رو بافته بشه. اون رج از زیر بافتیم، این رج باید همه دونه ها از رو بافته بشه. خب الان من همه این دونه ها رو از رو میبافم.
خب رج رو هم بافتم. پس یک رج شد بعد از مدلمون از زیر، یک رج از رو و دوباره باید یک رج از زیر ببافیم. دونه اول رو در میارم و تمام دونه ها رو تا انتها از زیر میبافم. و بعد دوباره تکرار میشه این رج. رج بعد رجی هستش که باید رج مدلمون هست. این رو من میبافم. خب اون رج رو بافتم. بعد الان دوباره رسیدم به قسمتی که باید مدل بندازیم که دونه اول رو در میاریم مثل همون رج اول که بافتیم مدلمون رو. دونه اول رو در میاریم، دونه دوم از رو بافته میشه و دونه سوم به صورت سلانیک از زیر بافته میشه. به همین ترتیب رو، سلانیک از زیر، رو به صورت سلانیک از زیر، رو، زیر تا انتها این رو میبافیم. رو، سلانیک از زیر، رو، سلانیک از زیر، رو. این رو من تا انتها میبافم. خب الان مدلمون ببینید خودشو داره نشون میده به این صورت. خب بعد دیگه کار خاصی نباید بکنید، زیاد کردن کم کردن ندارید. بعد 19 سانتی متر باید ببافید، یعنی کلا با این قسمت پایین باید 19 سانتی متر بشه. 19 سانتی متر باید ببافیم این مدل رو. الان این قسمت که مدل رو انداختیم باید یک رج از زیر ببافیم، یک رج از رو، دوباره یک رج از زیر و بعد دوباره مدل رو بندازیم. این مدل ها، این 4 تا رج هی تکرار میشه. 19 سانتی متر که بافتیم باید این قسمت کلاه رو با کور بکنیم و کلاهمون به پایان میرسه. پس 19 سانتی متر میبافیم، برمیگردیم. خب الان من اینقدر بافت دندون موشیم رو ادامه دادم تا الان براتون سانت میزنم که ببینم چقدر بافتم. ببینید از این قسمت تا اینجا 19 سانتی متر شده. خب 19 سانتی متر قد کلاه هم هستش و پهناش هم بخوام از اینجا بگیرم 41 سانتی متر هستش. 41 سانتی متر هستش و اینقدر کافیه. حالا باید این رو به این صورت خب تا بکنید. اگر میل سیمی استفاده نمی کنید و از این میلای صاف استفاده می کنید، نصف دونه رو توی یه دونه میل بندازید، نصف دونه رو توی یه دونه میل بندازید و به این صورت با استفاده از قلاب این رو باید کور بکنید. ببینید الان نخ ما پایین هستش. یک دونه از میل بالایی رو بگیرید با یک دونه از دونه بالایی رو بگیرید و یک دونه از دونه میل پایینی رو بگیرید و با همدیگه اون رو یکی کنید به این صورت و بعد این دوتا رو از میل خارج کنید و اینو یکم سفت بکنید و بعد دوباره همین کار رو تکرار میکنیم. یک دونه از این دونه ها و یه دونه از دونه پایینی رو با هم میگیرید، یکی میکنید، دوتا رو آزاد میکنید و بعد این دونه جلویی رو از زیر دونه عقبی به این صورت در میارید و دوباره این رو تا انتها به همین صورت تکرار میکنید. این دوتا رو اول و بعد به این صورت یک دونه از این، یک دونه از این و بعد این دونه رو به این شکل در میاریم. حواستون باشه که قسمت پشت کار باید این رو انجام بدید به این صورت. خب این رو من تا انتها به این شکل کور میکنم و بعد برمیگردم. الان من این قسمت رو به همون روشی که توضیح دادم کور کردم، به این شکل در اومد و الان اینجا پشت کلاه هستش و قسمت جلوی کلاه هم به این شکل در میاد به این شکل.
بعد الان باید از این قسمت ها دونه بگیریم. ببینید الان من نصفش رو گرفتم، نصف دیگر رو اینجا بهتون نشون میدم که چجوری باید دونه بگیرید. من ابتدا که داشتم میبافتم فراموش کردم به شما بگم که اولین دونه ها رو طوری میل رو بندازید که این برجستگی ها به وجود بیاد که برای گرفتن دونه برامون آسون تر باشه. ببینید از همینجا من الان این قسمت رو دونه گرفتم. این قسمت رو ببینید از همین برجستگی هایی که اینجا به وجود اومده ما دونه میگیریم و بعد من میشمارم دونه ها رو، بهتون میگم که چند تا دونه گرفتم. به این صورت تمام این برجستگی ها رو به این شکل، تمام این برجستگی ها رو به این شکل تا انتها میگیریم. خب دونه ها رو که من گرفتم شمردم، ببینید 34 تا دونه این سمت هستش و 34 تا دونه هم این سمت هستش، یعنی کلا 64 تا دونه شده. خب بعد من نخم رو اومدم وصل کردم به همین نخی که ابتدای کار برای این قسمت داشتیم. این رو گره زدم، این قسمت اینجا ببینید اینجا این رو گره زدم، با همین از همین استفاده میکنم الان. بعد الان میخوام یک رج از زیر ببافم. خب من این رو میام یک رج از زیر تمام دونه ها رو به این شکل میبافم. خب من همه دونه ها رو از زیر میبافم، برمیگردم. خب من این رج رو همه رو از زیر بافتم، نگاه کنید. بعد الان باید 7 تا دونه این قسمت دونه اضافه بکنم برای حاشیه که بعد جا دکمه اینا بزنیم. 7 تا دونه هم این قسمت باید اضافه بکنم. برای اضافه کردن دونه میتونیم از همین روش استفاده بکنیم. ببینید دور شستتون رو 2 دور نخ بپیچید به این صورت و بعد از زیر این رو در بیارید. این یک. دو. سه. چهار. پنج. شش. هفت. خب این هفتا باید همیشه بافت رکن بافته بشه. خب من از همینجا شروع میکنم بافتم رو. اولین دونه رو هم از زیر میبافم این رج. این رو باید میل و نوکش رو نزدیک هم قرار بدید که این گوشات وای نسته. بعد یکم هم سفت ببافید این قسمت رو. 3 4 5 6 7. این 7 دونه رو از زیر بافتم. خب بعد 7 8 دیگه شمردن لازم نیستش. اینو هم از زیر میبافم. اینو از زیر میبافم، همون بافت رکن همه رو، تا برسم به این قسمت که این قسمت هم باید 7 دونه اضافه بشه. خب من این رج رو بافتم همه دونه ها رو از زیر. الان رسیدم به این قسمت که باید این قسمت رو هم دونه اضافه بکنم. میام دقیقا مثل همون سمت دونه اضافه میکنم. ببینید 1 2 3 4
5 6 و 7. قسمت نخ من گره داره. خب بعد این 7 رو که اضافه کردیم اینا رو هم باید از زیر ببافیم. شروع میکنیم به بافتن از زیر. بعد اینجا رو ببینید از سمت روی کلاه خب باید از زیر ببافید تا 4 تا بافت رکن به شما بده. ببینید الان اینجا 1 بافت رکن داریم. خب این رو ادامه میدید میبافید تا 4 تا بافت رکن که اینجا بهتون داد. بعد بهتون میگم که باید چه کار بکنید. دوستان توجه کنید. ببینید وقتی که شما این قسمت ها رو دارید از زیر میبافید بافت رکنتون رو، این 2 تا دونه آخر که رسیدید، به این 2 تا دونه آخر که رسیدید نخ رو بیارید سمت خودتون. این 2 تا دونه رو نبافته وارد میل بکنید. به این صورت نبافته وارد میل بکنید و وقتی که میخواید بافتتون رو شروع بکنید، خب وقتی میخواید بافتتون رو شروع بکنید این 2 تا رو ببافید از زیر. 1 2 و بعد بقیه بافت رو ادامه بدید. به این سمت هم که رسیدید همین کار رو بکنید. این 2 تا دونه آخر که رسیدید این رو نبافته وارد میل بکنید و وقتی که میخواید بافتتون رو شروع بکنید این 2 تا رو ببافید. این رو برای این کار رو من انجام میدم که میخوام که این قسمت و این قسمت یه حاشیه صاف بهم بده. خب ببینید دوستان الان از این قسمت که بشمارم، ببینید 1 2 3 4 تا بافت رکنم رو که بافتم تقسیم بندی ها رو انجام دادم. تقسیم بندی ها رو به این صورت هستش. نگاه کنید. قسمت جلو 15 تا دونه در نظر گرفتم. برای خط رگلان 2 تا، آستین 10 تا، خط رگلان بعدی 2 تا و قسمت پشت هم 20 تا و برای اون سمت هم دوباره به همین ترتیب این تقسیم بندی ها رو انجام دادم. خب ببینید قسمت جلو 15 تا، 2 تا دونه خط رگلان، 10 تا برای آستین، دوباره از این گیره ها زدم، 2 تا برای خط رگلان، 20 تا دونه برای قسمت پشت، 2 تا خط رگلان، بعد 10 تا برای آستین، 2 تا برای خط رگلان و تیکه جلو هم برای این قسمت 15 تا دونه در نظر گرفتم. ببینید دوستان من اگر الان باید هم زیاد کردن داریم، یعنی قسمت سمت چپ و راست این گیره هایی که زدیم باید دونه اضافه بشه توی قسمتی که از زیر داریم میبافیم. خب بعد هم باید این مدل دندون موشیمون رو هم این قسمت پیاده بکنیم. ببینید اگر طبق این روشی که من گفتم انجام بدیم باعث میشه که این دندون موشی ما مدلش اون سمت بیفته. خب بعد از یه تکنیک دیگه، یعنی یه روش دیگه ای رو باید برای بافت دندون موشی انجام بدیم و چون که دندون موشی به روش های مختلف بافته میشه. خب شما میتونید مثلا حتی ابتدای کار رو هم با همین روشی که من الان اینجا دارم میگم ببافید، یا اینکه این قسمت رو همینطوری ببافید و این قسمت رو به این تکنیکی که الان میخوایم شروع بکنیم ببافید که دوتاش هم آسون هستش. خب شروع میکنیم بافتمون رو. ببینید این 8 تایی که برای حاشیه در نظر گرفتم خب بافته میشه. 1 2 3 4. خب اینجا باید جا دکمه باز بکنیم چون من دارم این رو برای پسر بچه میبافم. ببینید برای پسر بچه ها جا دکمه باید سمت چپ باشه دیگه. خب باید این سمت من جا دکمه رو بزنم. ببینید وقتی که 3 تا دونه رو بافتید، 1 2 3 تا دونه رو بافتید، اولین جا دکمه‌مون رو باز میکنیم. نخ رو اینطوری روی میل میزنیم و 2 تا یکی میکنیم به این صورت. اینجا اولین جا دکممون رو باز کردیم و بعد 1 2 3 4 5
6 7. این 7 تا برای حاشیه هستش و بعد بافتمون رو مدلمون رو باید شروع بکنیم. برای این مدل به این صورته که ببینید یه دونه از زیر ببافید، یه دونه از رو، یه دونه زیر، یه دونه رو، زیر، رو، زیر، رو. خب پس یک دونه از زیر، با زیر باید شروع کنید، حواستون باشه. و بعد اینجا باید دونه اضافه کنیم که یکی از روش‌های دونه اضافه کردن به این صورت هستش که با انگشت اشاره میتونید این کار رو انجام بدید. ببینید اگر برای سمت راست دیگه میخواید دونه اضافه بکنید، نخ رو به این صورت دور انگشتتون بپیچید و یه دونه اضافه بکنید. بعد این علامت گذار رو بزنید اینور، این دوتا دونه رو از زیر ببافید، دونه‌ای که برای خط رگلانتون هست. علامت گذار رو بزنید و دوباره این سمت چپ هم باید دونه اضافه بشه. ببینید برای اضافه کردن دونه سمت چپ با استفاده از انگشت اشاره، ببینید اون رو اینطوری انجام دادید، این سمت رو ببینید اینطوری انجام بدید. خب اینجا هم دونه اضافه کردیم و بعد دوباره مدلمون رو شروع میکنیم. یک دونه از زیر، یک دونه از رو، یه دونه زیر، یه دونه از رو، یه دونه زیر، یه دونه رو، مثل بافت کشباف. یه دونه زیر، یه دونه رو، یه دونه زیر، یه دونه رو و بعد دوباره دونه اضافه میکنیم این سمت به این صورت. گیره ها رو میزنم اینجا، دوتا دونه رو از زیر میبافم، دوباره اینو میزنم و دونه اضافه میکنم. برای اضافه کردن دونه سمت چپ این شکلی دونه اضافه کنید و بعد دوباره یه دونه زیر، یه دونه رو تا انتها. زیر، رو، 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 زیر، رو. نخم رو درست کنم. خب زیر، رو. دوباره بعد دونه اضافه کنیم این سمت، این رو میندازم اینجا، دوتا دونه از زیر، یک، دوتا دونه از زیر، دوباره گیرم رو میزنم و بعد این سمت هم باید دونه اضافه کنیم به این شکل و بعد 10 تا دونه برای آستین. زیر، رو، زیر، رو، زیر، رو. اینو بشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ببینید من این قسمت رو بشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 16 17 18 19 20. یه دونه اضافه کرده بودم، درسته؟ اینجا هم یه دونه اضافه کردم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. خب یک دونه از رو، یه دونه زیر و یک دونه از رو. دوباره اینجا دونه اضافه میکنم و بعد این رو میندازم، دوتا دونه از زیر، 1 2، اینم میندازم اینجا و یک دونه هم بعد اینجا اضافه کنم به این شکل و بعد 15 تا دونه این سمت رو باید ببافم. دوباره زیر، رو، زیر، رو. پس یادتون باشه برای شروع از زیر بزنید. رو، زیر، رو. 7 دونه اینجا داریم. 1 2 3 4 5 6 7. این دوتا رو باید ببافم. زیر، رو، زیر، رو. خب بعد الان 7 دونه بافت رکنم رو اینجا میبافم برای حاشیه. 1
2 3 4 5 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه برای حاشیه ابتدا. خب دوستان این رج پس چی شد؟ مثل کشواف بافتم. بعد حالا این رج دیگه زیاد کردن نداریم و تمام دونه ها رو بیایید از رو ببافید، به غیر از هفته اول و آخر که برای بافت رکن هستش، باید از زیر بافته شه. 2 تا 3 تا 4 5 6 7 این هفته رو بافت رکن ببافید و تمام دونه ها و دونه هایی هم که اضافه کردید و همه رو از رو ببافید. خب من این رو همه رو از رو میبافم، برمیگردم. خب الان رج رو من بافتم، رسیدم به رج زیر که رج زیر باید دوباره دونه اضافه بکنیم سمت چپ و راست این علامت گذارها باید دونه اضافه بشه و مدلمون رو هم باید بزنیم. خب یک رج از رو که بافتیم این رج به این صورت هستش. ببینید اول این 7 دونه رو خب برای حاشیه هستش به صورت بافت رکن میبافیم. 2 3 4 5 6 7. خب این 7 رو بافتیم و اینجا هم اولین جا دکممون هستش. ببینید خب این 7 رو که بافتیم، ببینید دوستان الان مدل ما خودشو داره نشون میده. ببینید اینا که میبینید اینا از زیر، این یه دونه از زیر یه دونه از رو شده، این دوباره از زیر هستش. حواستون باشه زیرا رو دوباره زیر میبافیم. خب بعد یه دونه باید از رو ببافیم، ولی رویی که اینجا میبافیم برای مدلمون هست به شکل سلانیک میبافیم، یعنی میایم از رو میبافیم ولی از سوراخ زیرش میزنیم به این صورت. ببینید از سوراخ زیرش اینو میبافیم، بعد دوباره یه دونه زیر یه دونه از رو و به شکل بافت سلانیک میبافیم، یه دونه از زیر یه دونه از رو به شکل بافت سلانیک، یه دونه از زیر یه دونه از رو به شکل بافت سلانیک، یعنی از سوراخ زیرش میزنیم. این مدلی هم که میبافیم دقیقا مثل همون بافت دندون موشیمون در میاد. خب الان پس یه دونه از زیر رو بافتیم، یه دونه سلانیکمون هم زدیم، اینجا یه دونه از زیر. ببینید زیر رو بافتم، سلانیکمو زدم، یه دونه از زیر، بعد دونه هم باید اضافه کنید به همون صورتی که بهتون گفتم. اینجا دونمون رو اضافه میکنیم، من آهسته انجام میدم. خب ببینید دوباره این 2 تا دونه وسط که از زیر ساده بافی هستش و دوباره اینجا هم باید دونه اضافه بکنید به این صورت. ببینید دونه اضافه میکنیم و بعد دوباره بافتمون رو نگاه میکنیم. ببینید اینجا دونه های زیر هستش. خب پس اینو باید ما سلانیک از رو ببافیم. میایم از سوراخ زیرش به صورت سلانیک از رو میبافیم، اینو از زیر میبافیم، سلانیک از رو، اینو از زیر. دیگه دونه ها مشخص شده. ببینید اینی که به صورت گندمی رفته بالا همیشه از زیره، اینی که بغل دستش هستش گندمی نیست، باید سلانیک از رو ببافیم. این از زیر سلانیک از رو، این از زیر سلانیک از رو، این از زیر سلانیک از رو، اینم از زیر. می‌بینید مدلمون اینجا خودش رو نشون میده. بعد دوباره باید دونه اضافه بکنیم، دونه رو اضافه میکنیم تا انتها. این هم به همین شکل هستش دوستان. ببینید اینجا دوباره 2 تا از زیرا رو میبافم، دوباره اینجا سمت چپ دونه به این شکل اضافه میشه، بعد دوباره اینجا نگاه میکنیم. اینجا این دونه‌ای هستش که گندمیه، پس از زیر هستش، پس این رو باید به شکل بافت سلانیک از رو ببافید به این صورت. ببینید از سوراخ زیرش این دونه‌ای هستش که اضافه شده. خب بعد اینجا زیر دوباره سلانیک از رو، اینجا زیر سلانیک از رو، اینو تا انتها من هم به همین شکل میبافم. بعد میگم که رج بعد باید چه کار بکنم.
خب اون رج رو من بافتم، دونه ها رو زیاد کردم. حالا رسیدم به رج چهارم. رج چهارم آخرین رج مدل هستش. بعد تمام دونه ها رو از رو میبافیم به غیر از اینایی که بافت رکن هستش. ببینید 1 2 3 4 5 6 7. این 7 رو میبافم و تمام دونه ها دوباره از رو بافته میشه. من این رو از رو میبافم همه دونه ها رو. این رج که رج رو هستش، اضافه کردن دونه نداریم. بعد رجی هستش که مثل رج اول بافتمون شروع میشه، یعنی یه دونه از زیر، یه دونه از رو، یه دونه از زیر، یه دونه از رو و دونه اضافه میکنیم. رج بعد رو هم من میام توضیح میدم بهتون. خب دوباره الان اون رج رو من بافتم، رسیدم به این قسمت. ببینید این قسمت دوباره اول مثل رج اول که شروع کرده بودیم باید اونطوری ببافیم، یعنی یک دونه از زیر، یک دونه از رو، مثل همین بافت کشباف 1 در 1 هستش اولین رج این مدل. این 8 دونه رو میبافم، 2 تا 3 4 5 6 7 دونه، ببخشید این 7 دونه بافت رکن هم رو میبافم و بعد بافتم رو شروع میکنم. نگاه بکنید، یک دونه از زیر، یک دونه از رو، یک دونه از زیر، یک دونه از رو تا انتها. بعد دونه هم باید اضافه بکنید. یک دونه از زیر، یک دونه از رو، یک دونه از زیر، یک دونه از رو و دونم رو هم اضافه میکنم. یعنی دقیقاً مثل رج اول بافته میشه. ببینید مدل خودشو داره نشون میده. بعد رج بعد همه دونه ها از رو بافته میشه. بعد دوباره رج بعد رج زیر هستش، یک دونه از زیر، یک دونه از رو، ولی دونه های رو باید به شکل بافت سلانیک بافته بشه. و رج چهارم هم تمام دونه ها از رو. این 4 تا رج تکرار میشه. دونه هاتون رو رج زیر که رسیدید سمت چپ و راست این علامت گذارها دونه اضافه میکنید تا مثلا 19 دفعه تو خط رگلان باید دونه اضافه بشه. 19 دفعه حالا یا 20 دفعه نگاه میکنم ببینم که چقدر مناسب هستش، اون رو بهتون میگم. بعد اینجا جا دکمه، اولین جا دکمه رو که زدیم، ببینید الان 1 2 تا بافت رکن اینجا داریم. 10 تا بافت رکن که شد، دومی جا دکمه رو هم باید بزنید. نگاه کنید 1 2 تا بافت رکنه، به 10 تا بافت رکن که رسید دومی جا دکمه رو بزنید. یعنی فاصله های 2 تا دکمه 10 تا بافت رکن هستش. این رو میبافم، بعد بهتون میگم که باید چقدر ببافید. ببینید دوستان، این قسمت که این به این صورت من بافتم رو، دندون موشیم رو زدم، انگاری که یه کمی اینا درشتر افتاده، ولی خب مهم نیست. این هم یه نوع دندون موشی هستش و که باید اینطوری ببافیم این قسمت رو. خب میبافم، برمیگردم. خب دوستان ببینید من الان اینقدر بافتم، 22 دفعه برای خط رگلان رو دونه اضافه کردم. نگاه کنید، میخواید ببینید که چقدر دونه اضافه کردید، به این شکل هستش. ببینید اینجا قسمت جلوی لباس هست دیگه. ما این قسمت 15 تا دونه داشتیم، درسته؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. الان اینقدر دونه اضافه شده. میشمارید، نگاه کنید 2 4 6 8 10 12 14 16 17 18 19 20 21 22 دفعه رسیدیم به این 2 تا دونه خط رگلان. 22 دفعه که دونه اضافه کردید باید بیاید آستین رو جدا بکنید و ببافید. ببینید مدلمون رو هم باید تکرار بکنیم. الان من مدل رو تموم کردم، دوباره ابتدای رج مدل هستم. ابتدای رج مدل هم به این صورت بود که یه دونه از زیر، یک دونه از رو می بافتم، یعنی مثل کشباف 1 در 1. خب اول این دونه حاشیه رو می بافم. دونه من باز شده، اینو درستش کنم اول. خب 1 2 3 4 5 6 7. این دونه رو که بافتم دوباره باید اینجا
بافت دندون موشیم رو شروع بکنم. بافت دندون موشی اولین رجش به این شکل بودش که یک دونه از زیر، یک دونه از رو، یک دونه از زیر، یک دونه از رو. البته من دو نوع بافت دندون موشی رو براتون توضیح دادم، یک نوع همین هستش و یک نوع از دندون موشی هم برای کلاه استفاده کردم. یک دونه از زیر، یک دونه از رو، یک دونه از زیر، یک دونه از رو، زیر، رو. من این رو میبافم تا برسم به این قسمت. خب الان من این قسمت رو شمردم، 37 تا دونه هستش. خب آخرین دونه رو هم اضافه میکنم، میشه 37 38 و از این دو تا دونه یک دونه رو میندازم برای قسمت جلو و یک دونه رو هم میندازم برای قسمت آستین. ببینید فعلا من این قسمت رو دیگه کاری ندارم، میخوام قسمت آستینم رو ببافم. پس یک دونه از این رو انداختم اینجا. خب قسمت آستین رو هم من میبافم از اینجا. ببینید این یک دونه، بعد اینجا دوباره یک دیگه، اینجا نمیخواد دونه اضافه بکنید. خب مدلم رو ادامه میدم. نگاه کنید، یک دونه از زیر، یک دونه از رو، یک دونه از زیر، یک دونه از رو. دیگه مدلمون مشخص شده. نگاه کنید اینایی که گندمی هستش کامل، اینا همه از زیر هستش بافته میشه، نباید اشتباه بکنید. زیر، رو، زیر، رو. من این رو یک دونه از زیر، یک دونه از رو میبافم تا برسم به این قسمت. خب این قسمت الان 56 تا دونه هستش برای آستین. بعد از این دوتا هم که برای خط رگلان بود، یکیشو من انداختم برای آستین و یه دونش هم رفته برای قسمت پشت. الان فقط باید قسمت آستین رو ببافیم طبق مدلمون. الان این رجی هستش که باید از رو بافته بشه، یعنی ما همین طبق مدلمون هیچ کاری انجام نمیدیم، یه 5 سانت تقریبا میبافیم و بعد کور کردن داریم. یک دونه باید از سمت چپ و یک دونه از سمت راست کور بکنیم، یعنی باید چند دفعه کور کردن داریم که من میبافم و بهتون میگم که باید دونه هامون به چند تا برسه. خب دوستان، بافت آستین رو الان من اینقدر بافتم که تقریبا 5 سانتی متر هستش. بعد از اینکه 5 سانتی متر رو بافتیم، باید این قسمت دونه کم بکنیم. خب برای کم کردن دونه، یعنی یک دونه از سمت چپ و یک دونه از سمت راست باید دونه کم بشه. میایم این دوتا دونه اول رو به همین شکل ساده دوتا یکی میکنیم، دوتا یکی میکنیم. خب دوستان، الان من این آستین رو بافتم، به این شکل در اومده و قسمت انتهاییش رو هم، حاشیه آستین رو هم کشباف 1:1 بافتم. الان براتون سانت میزنم. ببینید از این قسمتی که آستین رو شروع کردیم سانت میزنم تا انتها، تقریبا 32 سانتی متره، 32 سانتی متر هستش و کشبافش هم 6 سانتی متر شده. خب بعد همین مقدار کافی هستش. این قسمت ها رو ببینید، این قسمت ها رو اولین باری که کور کردم، بعد از اون هر 4 سانت یک بار، یک دونه از سمت چپ و یک دونه از سمت راست رو من کور کردم. ببینید به این صورت، یعنی الان 2 مرتبه اینجا، 2 تا دونه اینجا، 2 تا اینجا، 2 تا اینجا، 2 تا هم اینجا، یعنی 2 4 6 8 تا دونه من کم کردم و در نهایت الان برای حاشیه‌مون که کشباف بافتم 46 تا دونه روی میل هست و من میخوام این رو کور بکنم. ببینید شما برای اینکه بافتتون ژورنالی تر بشه و قشنگ بشه، برای اینکه بافت کشباف رو کور بکنید، بهتر هستش که از این روش استفاده کنید. روش های مختلفی هست، با سوزن هم میشه این کار رو انجام بدیم، ولی ساده ترین راهش این هستش. ببینید اولین دونه رو شما در بیارید به این صورت، بعد نگاه بکنید دومین دونه الان از زیر هستش. خب وقتی که دونه‌تون از زیر بود، ببینید به این روش یه دونه ژوته بزنید، یعنی میل رو ببینید حتما به این صورت بعد ژوته بزنید برای دونه زیر. خب وقتی که زدید دونه زیر رو ببافید،
بعد این ژوته‌ای که زدید این دونه رو از زیرش به این صورت ببینید رد کنید و بعد از دونه اول، بعد دونه بعدی از رو هستش. وقتی که دونه‌تون از رو هستش نخ رو بیارید سمت رو و از این سمت ژوته بزنید. ببینید از این سمت ژوته بزنید و دونه‌تون رو از رو ببافید و بعد دونه ای رو که بافتید از زیر این ژوته خارج بکنید و بعد از زیر دونه اول این دوتا رو باید تا انتها انجام بدید و یکم اینو محکم کنید و بعد دوباره دونه بعد از زیر هستش. یک ژوته به این شکل بزنید، دونه رو از زیر ببافید و بعد این دونه رو از زیر ژوته‌ای که زدید در بیارید و بعد از زیر دونه اول به این صورت. اینطوری برای حاشیه‌تون قشنگتر در میاد و ژورنالی تر هستش. و بعد دونه بعد از رو هست، به این شکل ژوته بزنید، دونه رو از رو ببافید و بعد این کارا رو انجام بدید. این نخم در رفت. یک بار دیگه این کار رو انجام میدم. ببینید از رو ببافید، این رو از زیر در بیارید و بعد از زیر دونه اول دوباره دونمون از زیر هستش تا انتها. باید دوستان این رو تکرار بکنید تا دونه هاتون تموم بشه به این شکل. به این شکل دوباره دونه از رو هستش، به این صورت. به این صورت من این رو تا انتها به همین شکل انجام میدم و بعد نشون میدم که حاشیه‌مون به چه شکلی در اومده. خب ببینید دوستان الان من این رو کور کردم به این شکل در اومده. خب بعد یک مقدار نخ رو اضافه تر بریدم برای اینکه این قسمت رو بدوزم. نگاه کنید اینا رو روی همدیگه قرار میدید از سمت پشت. اینجا پشت لباس هستش و شروع میکنیم به دوختن. نگاه کنید از همین ابتدا دونه رو میگیریم و این رو سفتش میکنیم. بعد من این لبه ها رو اینطوری میبافم که این برجستگی ها به وجود بیاد برای دوختن. بعد شروع میکنم هر یه دونه برجستگی رو از این سمت میگیرم و برجستگی اون سمت رو میگیرم و میدوزم. دوباره سفتش میکنم برجستگی این سمت با این سمت. اگر شما این مدلی نبافتید باید یک دونه از اون سمت رو بگیرید، دونه ها رو با یک دونه از این سمت و اینطوری بدوزید. دوباره تا انتها به همین شکل دوخته میشه دوستان. فقط باید دقت بکنید این دونه هایی که روبروی هم هست گرفته بشه تا کار ما کوتاه بلند نشه در انتها. باید با دقت بدوزید. خب این رو من تا انتها به همین شکل میدوزم. من الان آستین رو دوختم. این قسمت پشت آستین هستش به این شکل در اومده و این هم قسمت روی آستین هستش که دوختمون به این شکل در اومده و خیلی تمیز. و حالا ببینید من این قسمت
که بافت آستین رو شروع کردم 56 تا دونه بود که 8 تا دونه که ازش کم کردم شد 48 تا. برای بافت کشبافمون در نهایت 48 تا دونه داشتیم که من به اشتباه گفتم 46 تا. گفتم این رو درستش رو بهتون بگم. ببینید دوستان، ما از این قسمت بافتمون رو شروع کرده بودیم، بعد رسیده بودیم به آستین. آستین رو جدا کردم، بافتم و بعد دوختمش و حالا باید این یکی آستین رو ببافیم. ابتدا میام یک نخ اضافه میکنم، قسمت پشت رو باید ببافیم به این صورت. ببینید اول قسمت پشت رو میبافم، این قسمت رو یک رج بافتم، درسته؟ من این آستین رو بافتم، تموم شد، دقیقا مثل همون آستینی که اینجا بافته بودم. ببینید دوستان، من از اینجا شروع کرده بودم، به دونه های آستین که رسیدم دونه های آستین رو جدا کردم، ابتدا این سمت رو بافتم، تموم شد و بعد اینجا یک نخ اضافه کرده بودم، قسمت پشت رو طبق مدل بافتم و بعد رسیدم به دونه های این آستین. دونه های این آستین رو هم جدا کردم، بافتم، آستین رو دوختم و الان میخوایم قسمت تکه های جلو و قسمت پشت لباس رو ببافیم. الان فقط این قسمت جلو، این تکه مونده که یک رج بافته نشده، این قسمت باید نخمون رو اضافه بکنیم. برای اینکه این قسمت سوراخ نیفته بهتر هستش که یک دونه اضافه کنیم. دونه رو هم به این شکل اضافه بکنید. یکی از این پرای این قسمت گندمی رو بگیرید و ببافید. ببینید اینجا باید زیر رو زیر، این رو از رو ببافید. خب این دونه‌ای که گرفتم رو من از رو میبافم، و بعد دونه بعدی از زیر هستش. این مدل اون قسمتی هستش که یک دونه از زیر یک دونه از رو هستش. این از زیر بافته میشه، این از رو بافته میشه و بعد از زیر. الان رج‌های ما دوباره درست شدش، یعنی زیر رو زیر رو زیر. بعد این قسمت رو نمیخواد شما قسمت جلو رو دونه اضافه بکنید، من این قسمت گفته بودم که یک دونه اضافه بکنید، اون هم لازم نیست. رسیدم به اونجا اون دونه رو من بازش میکنم. خب الان من این دونه های زیر و رو رو میبافم، زیر، اشتباه بافتم، زیر رو زیر رو زیر. من این رو تا انتها میبافم، برمیگردم اینجا. خب الان به ابتدای رج رسیدم، این دونه های رکن رو بافتم. الان ما دومین رج مدلمون هستیم که دومین رج، ببینید وقتی که از سمت رو هستش باید از رو بافته بشه. مدل دندون موشی، این مدلی که بهتون گفتم، این دونه ها رو من از رو میبافم. این دونه ها رو تماما از رو میبافم تا برسم به این قسمتی که اینجا هستش و بازه. خب الان رسیدیم به این فضای خالی. یک دونه هم باید اینجا اضافه بکنیم که از همین دونه ها یک دونه میگیرم و اون رو از رو میبافم به این صورت. خب بعد دونه بعدی رو میبافم از رو. بعد اینجا گفته بودم یک دونه اضافه بکنیم، این دونه رو میتونید در بیارید یا با دونه میتونید درش بیارید، به این صورت در بیارید و دوباره تمام دونه ها رو از رو ببافید به این صورت. بعد این نخی هم که اینجا میمونه، اگر در انتها مثلا دیدید که یه فضای خالی باز هست، با هم میتونید این رو کوک بزنید.
خب دوستان، این قسمت که بعد جا دکمه بزنید، بعد حواستون باشه که هر 10 تا بافت رکن که بافتید یک جا دکمه بزنید. الان ببینید 1 2 3 تا جا دکمه داریم. الان باید دوباره 10 تا بافت رکن که بافتیم چهارمین جا دکمه‌مون رو بزنیم. دیگه از این به بعد طبق مدل باید ببافیم تا برسیم به یه مقدار میبافیم، مثلا یه 13 سانت اینقدر که ببافیم باید به قسمت جیب برسیم. میخوایم دو طرف رو جیب بذاریم. بعد الان این قسمت مدل قسمتی هستش که باید یک دونه از زیر و یک دونه از رو به شکل سلانیک ببافیم. بعد دیگه این قسمت ها هم که به هم دیگه وصل شده، اینا رو همه رو میبافیم، یه 13 سانت میبافیم. برمیگردم. خب دوستان، الان این قسمت رو من اینقدر بافتم که الان سانت میزنم براتون. ببینید از زیر بغل از این قسمت اگه بخوام کامل بگیرم 12 سانتی متر هستش. بعد از اینکه 12 سانتی متر بافتم، ببینید این قسمت ها هم جا دکمه ها رو فراموش نکنید. هر 10 تا بافت رکن باید جا دکمه رو بزنید. خب این قسمت که 12 سانتی متر بافتیم، الان میخوایم جیب بزنیم. یک دونه جیب این سمت و یک دونه هم توی این تکه میخوایم جیب رو درست بکنیم. ببینید برای زدن جیب ابتدا باید یه تقسیم بندی انجام بدیم. این 7 دونه حاشیه رو که همینطوری میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7. این 7 دونه رو میبافیم و 7 دونه دیگه هم مدلمون رو ادامه میدیم. این قسمت مدل به این شکل هستش که یک دونه از زیر و یک دونه از رو به شکل سلانیک. 2 تا دونه، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا. این 7 دونه رو من بافتم. یعنی الان میشه 14 تا. 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا. 14 تا دونه که اینجا بافتم، یک دونه از این گیره ها میزنم. برای جیبی که مثلا میخوام برای بچه مثلا 1 و نیم 2 سال ببافیم، 17 تا دونه کافی هستش. باید 17 تا دونه برای جیب این قسمت بذاریم. من میخوام ابتدای جیبم، لبه جیبم 3 تا رج ببافم که متفاوت باشه با این مدل که خودش رو جیب نشون بده. میام این 17 تا دونه رو از رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. این 17 تا دونه رو برای جیب از رو بافتم و یک دونه دیگه از این گیره ها میزنم. البته نیازی هم نیست بزنید، ولی خب برای اینکه رجا رو دونه ها رو اشتباه نبافیم بزنیم. این 17 تا دونه رو هم بافتم و بعد کار دیگه ای نباید انجام بدیم. اینجا مدلمون رو طبق مدل یعنی میبافیم. زیر یه دونه سلانیک از رو، زیر یه دونه سلانیک از رو. من مدلم رو انجام میدم، میبافم تا برسم به این قسمت که جیب رو این قسمت رو جدا بکنم. خب الان من طبق مدل این رو بافتم و رسیدم به این سمت جیب که مثل همون جیب تقسیم بندی کردم. نگاه کنید، این 7 دونه حاشیه، 7 دونه هم برای این قسمت کنار گذاشتم. طبق مدل این 7 رو بافتم، این قسمت این 7 رو هم رکن بافتم و هنوز نبافتم، یعنی باید ببافیم. و بعد اینجا 17 تا دونه هم برای این جیب کنار گذاشتم، 2 تا گیره زدم. خب الان میام اینا رو میبافم. این 7 دونه رو مثل همون جیب باید از رو ببافیم. 1 2 3 4 5 باز شد 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10 11 12 13 14 15 16 17 تا برای جیب. بعد این گیره رو میزنم، اینجا رو طبق مدل میبافم. مدلم این رج به این شکله که یه دونه سلانیک از رو، یه دونه از زیر، یه سلانیک از رو، یک دونه از زیر، سلانیک از رو، یک دونه از زیر، سلانیک از رو و این هفته هم حاشیه رو از زیر میبافم، بافت رکن، به غیر از 2 تا دونه آخر که میخوام به صورت گندمی بالا بره، نبافته روی میل میذارم. خب الان این رو باید به این شکل ببافیم. نگاه کنید، باید 3 رج، الان 1 رج رو بافتیم، 2 رج دیگه مونده، 2 رج رو به این شکل میبافیم. این 7 دونه بافت رکنم رو میبافیم، اینجا طبق مدل پیش میریم و بعد این 17 تا دونه این قسمت از زیر بافته میشه. مثل بافت ساده است این قسمت. من میخوام مثلا این ابتدای جیبم یه حاشیه‌اش فرق داشته باشه با مدل که جیب خودش رو نشون بده. خب بعد این 17 تا دونه رو از زیر میبافیم و بعد مدلمون رو ادامه میدیم، میرسیم به این قسمت. این قسمت رو هم دقیقا مثل همین میبافیم، یعنی کار خاصی نباید بکنیم. اینجا همه طبق مدل میره، فقط این 17 تا دونه رو باید به شکل بافت ساده ببافیم. اون رج از رو بافتیم، این رج از زیر میبافیم و بعد رج بعد از رو میبافیم. این 2 رج رو من میبافم، برمیگردم. دوستان این قسمت رو من به جای اینکه بگم 17 تا دونه برای جیب گفتم 7 دونه اشتباهن. بعد الان 3 رج من بافتم به این شکل، 3 رج بافت ساده برای جیب در نظر گرفتم، اینو بافتم و الان پشت کار ببینید به این شکل بافت سادهمون اینجا روی کار هستش. الان شروع میکنیم به بافتن. خب این 7 دونه حاشیه رو میبافم، 1 2 3 4 5 6 7. خب این 7 رو بافتم. بعد الان دوباره طبق مدل این قسمت ها رو میبافیم. خب الان قسمت روی کار هستش، طبق مدل باید اینا از رو بافته بشه. خب اینا رو از رو میبافم. رسیدم به قسمت جیب. ببینید با یک رنگ دیگه، از یه رنگ دیگه استفاده بکنید که اصلا مهم نیست این رنگ چه رنگی باشه، هر رنگی میتونه باشه، هر نخی هم میتونه باشه. فقط من میخوام الان این 17 تا دونه رو ببافم با این رنگ. این نخ رو بیارید این سمت، از یه رنگ دیگه استفاده بکنید به این شکل. بعد این رو 17 تا دونه رو همه رو با این رنگ از زیر ببافید. 2 تا 3 تا 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. این 17 تا دونه رو که بافتید دیگه این علامت گذارا رو هم بردارید. خب ببینید دوستان، این نخی که من با این رنگ بافتم، خب در انتها این در میادش بیرون. من فقط این رو به عنوان این که مثلا یه علامتی بزنم برای جیب که بعدا میخوام دونه بگیرم از این قسمت و قسمت زیرش میخوام دونه بگیرم برای بافت جیب. خب الان اینه که انجام دادید، این نخ رو بچینید، نخ رو بچینید به این صورت و بعد این 17 تا دونه‌ای که بافتید، ببین نخ اصلی من الان اینجا هستش. خب من میخوام الان اینو ببافم. این 17 تا دونه رو بندازید روی این میل. یک، کل این دونه های بنفشی که بافتید میندازم روی این میل و میخوام بافت لباس رو ادامه بدم. اینجا فقط میخواستم برای جیب یه علامت گذاشته باشم و در انتها جیب ها رو میبافیم.
این 17 تا دونه رو انداختم این سمت و الان این رو سفتش میکنم. نیازی هم نیست گره بزنید این رو. خب الان طبق مدلمون این رو ادامه میدیم. الان مدل لباس من این قسمت تمام دونه ها از رو هستش. من میام همه اینا رو طبق مدل از رو میبافم به این صورت. یعنی از اینجا به بعد این 17 تا هم داخل مدل میشه و بافته میشه. خب به این صورت در اومد. الان اینجا من یه علامت گذاشتم برای جیبم و طبق مدل این رو میبافم. دیگه کار خاص دیگه انجام نمیدید. میرسید به این قسمت جیب. این قسمت جیب رو هم با همین رنگ با همین نخ دوباره علامت گذاری میکنید و دوباره اینا رو میبافید تا انتها و بعد باید یه چند سانتی ببافیم تا کار ما به انتها برسه. من میبافم و بعد سانت میزنم که چقدر بافتم و کشباف رو هم میبافم. کشبافم دقیقا باید مثل همین کشباف بافته بشه و مثل همین که کور کردم با همین روش کور میکنم و بعد برمیگردیم جیبا رو میبافیم. دوستان بعد از اینکه من این نخ رو اضافه کردم و یک رج بافتم طبق مدل، الان من رسیدم به دومین رجی که میخوام اینجا ببافم. اینجا مدل ما به این صورت هستش که یک دونه از زیر و یک دونه از رو به شکل سلانیک هستش. خب یک دونه از زیر یک دونه از رو به شکل سلانیک. اینجا بهتر هستش که این 17 تا دونه رو طبق این مدل نبافیم، چون که اگر طبق این مدل که سلانیک داره توش ببافیم باعث میشه که در نهایت که میخوایم دونه بگیریم کارمون رو سخت میکنه. توی این قسمت فقط بهتر هستش که این 17 تا دونه رو استثناءً از زیر ببافید. همه رو ببینید از زیر ببافید برای اینکه وقتی میخوایم در انتها دونه بگیریم کارمون آسون تر باشه. ببینید این 17 تا دونه رو فقط همین رج که هست از زیر ببافید و بعد رج های بعدی رو تا انتهای کار تا لباسمون تموم بشه طبق مدل اون رو ببافید. ببینید دوستان ما به انتهای کار رسیدیم. انتهای کار رو به این صورت من بافتم. بافت رکنم رو ادامه دادم. 7 دونه رو به شکل بافت رکن بافتم و بعد بافت کشبافم رو بافتم که دقت بکنید که این بافت کشبافتون رو به این صورت ببافید که دونه های زیر همینطور زیر ادامه پیدا بکنه و دونه های رو هم به صورت رو ادامه پیدا بکنه و بافتتون یک دست بشه. خب الان باید این قسمت رو کور بکنیم. الان من اندازه میگیرم که چقدر بافتم. نگاه کنید از قسمت سرشونه اگه اندازه بگیرم تا انتهای کار تقریبا 34 سانتی متر هستش. ببینید 34 سانتی متر هستش که همین مقدار کافیه. ببینید الان ما یه بافت داریم، بافت رکن و کنارش بافت کشباف داریم که برای کور کردن برای بافت رکن باید از تکنیک بافت رکن استفاده بکنیم و برای کشباف هم باید از بافت تکنیکی که برای بافت کشباف استفاده کردم و برای آستین ها هم توضیح دادم استفاده بکنیم. خب برای بافت رکن ببینید اول از همه که باید این نخ زیر قرار بگیره. بیایید دونه اول رو در میارید به این صورت. نخ زیر قرار گرفته الان و دونه دوم رو از زیر دونه اول میکشید بیرون ولی دونه رو رها نمی کنید. اون رو یک بار میبافید به این شکل. به این شکل میبافید و بعد دو تا دونه رو رها میکنید و یکم نختون رو میکشید و بعد دوباره همین کار رو تکرار میکنید. این دونه رو میندازید داخل این میل به این صورت و بعد دونه بعدی رو از زیر این دونه میکشید بیرون و بعد میبافید و بعد این دوتا رو یکم سفت میکنید. خیلی هم سفت نیازی نیسته که بکنید. این رو همینطور ادامه میدیم تا این 7 دونه بافت رکنمون
تموم بشه. به این صورت این رو سفتش میکنم. جهتش رو تغییر میدم. اینطوری که بخوایم کور بکنیم بافتمون ژورنالی میشه و قشنگتر در میاد. خب آخرین دونه هم که از رو هست من به شکل بافت رکن به همون صورت اون رو کور میکنم. این رو میبافم به این شکل. خب الان من این 7 دونه رو کور کردم و رسیدم به بافت کشباف. برای بافت کشباف که برای آستین هم توضیح دادم به همین صورت هستش. ببینید این دونه رو نگاه میکنیم، این دونه از زیر هستش. وقتی که دونمون از زیر باشه باید به این شکل یه ژوته بزنید. ببینید حتما باید به این صورت باشه. یک ژوته بزنید، دونه زیر رو از زیر ببافید و بعد دونه‌ای که بافتید از زیر این ژوته به این صورت در بیارید و بعد این دونه رو از زیر دونه قبلی بکشید بیرون. به این شکل در میاد. نخم باز شده. یک بار دیگه اینو انجام میدم. نختون نباید باز بشه. ببینید این دونه از زیر هستش. اون اول از همه یک ژوته به این صورت میندازیم و بعد دونه رو از زیر میبافیم. دونه‌ای که بافتیم رو از زیر این ژوته به این شکل در میاریم. به این صورت در میاریم و بعد این دونه رو از زیر دونه قبلی خارج میکنیم. به این شکل در اومد. و بعد دونه بعدی از رو هستش. برای دونه‌ای که از رو هستش باید شما به این شکل ژوته بزنید. به این شکل ژوته میزنیم، دونه رو از رو میبافیم و دونه‌ای که بافتیم رو از زیر این ژوته درش میاریم. به این صورت درش میاریم و بعد این دونه رو هم از زیر دونه قبلی میکشیم بیرون. تا انتها به همین شکل این قسمت رو کور میکنیم، ژوته میزنیم، دونه زیر رو از زیر میبافیم، این دوتا رو به این شکل و بعد این رو هم به این صورت کور میکنیم. دونه رو به این شکل ژوته میزنیم، از رو میبافم، دونه‌ای که بافتم از زیر دونه قبلی در میارم. حواستون باشه که نخاتون باز نشه و بعد این رو هم از دونه قبلش در میارم. به این شکل تا انتها من بافت کشبافم رو کور میکنم. الان من ژاکت رو یه چند رجی بافتم. الان برای بافت جیب باید به این شکل عمل بکنیم. نگاه بکنید این قسمتی که رنگ بنفش هست پایینش رو نگاه کنید، یه دونه های سبز رنگ هست. از همین ابتدا باید این دونه ها رو بگیرید. ببینید به این شکل همه دونه های سبز رنگ رو بگیرید. 2 تا 3 تا باید 17 تا دونه اینجا گرفته بشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 و یه دونه هم باید از این قسمت این دونه رو بگیرید. الان این 17 تا دونه برای یک سمت جیب هستش. باید 17 تا دونه هم از این قسمت بالا بگیریم.
خب الان باید 17 تا دونم از قسمت، من گفتم بالا، از قسمت پایین باید بگیریم. ببینید از این قسمت بگیریم. دونه های قسمت پایین رو به این شکل میگیریم. ببینید این قسمت گندمی که زیر دونه های بنفش هست همه رو به این شکل بگیرید. 17 تا دونه باید اینجا بگیرید. ببینید 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 و دونه آخر رو هم از این قسمت 16 اینو باید بگیرید. ببینید 17 تا دونه قسمت بالا، 17 تا دونه هم قسمت پایین گرفتیم. من الان این جیب رو بافتم. ببینید دوستان، من الان یه دونه جیب رو این قسمتش رو بافتم به این شکل که جیب رو میتونید با یک رنگ دیگه ببافید یا با رنگ خودش. این دیگه سلیقه‌ای هست. من با این رنگ بافتم جیب و اینجاها دیگه درز نداره و قسمت پایانی جیب رو هم با قلاب من کور کردم. به این شکل در میاد جیبمون. من هنوز لباس رو کامل نکردم، گفتم جیب رو توضیح بدم. خب الان این دوتا قسمت هایی که 17 تا دونه قسمت بالا و 17 تا قسمت پایین هستش رو باید به این شکل ببافیم. ببینید من از این نخ استفاده کردم. شما با هر نخ دیگه‌ای هم میتونید این رو ببافید. ابتدا ببینید یک دونه ابتدا باید این نخ بنفش رنگ رو از این وسط در بیاریم. به این شکل نخ رو جدا میکنیم. من این نخ رو میشکافم، برمیگردم. خب من نخ وسط رو شکافتم. الان این دونه ها به این صورت از همدیگه جدا شدن. خب باید الان ببینید به این شکل عمل کنید. یک دونه از این میل وارد این میل بکنید و یک دونه هم از این میل. به همین ترتیب یک دونه از این، یک دونه از این، یک دونه از این میل تا انتها. یک دونه از این. یک دونه از این میل، یک دونه از این میل تا الان یه دونه از اون. این کار رو تا انتها انجام میدیم و تمام دونه هامون رو داخل یک میل میکنیم و بعد از این شروع میکنیم به بافتن که من توضیح میدم چجوری ببافید. الان من این دونه ها رو همه رو به همین شکلی که توضیح دادم داخل این میل میندازم. خب الان من همه دونه ها رو به همون روشی که توضیح دادم داخل یه میل گذاشتم. حالا برای بافت این باید به این شکل انجام بدیم. من با یه نخ دیگه این کار رو انجام میدم، بافت جیبم رو. ببینید دونه اول رو از زیر میبافید. دونه بعدی نبافته وارد میل میشه. دوستان توجه کنید، اگر دونه ای رو تو این قسمت اشتباه ببافید جیبتون اینطوری اون قسمت بسته میشه و اون بچه دیگه نمیتونه دستش رو تو جیبش بکنه. بعد حتما دقت بکنید. بعد دوباره این دونه این سمت رو از زیر ببافید. دونه بعدی نبافته. دونه بعد رو از زیر، دونه بعدی نبافته، دونه بعدی از زیر، همینطور تا انتها. ببینید قشنگ مشخص هستش این دونه ای هستش که اون سمت قرار داره و از وقتی نگاه میکنی ببینید از سمت رو هستش. این رو میندازید داخل میل، نمیبافید. این رو میبافید،
این رو نمی بافید. دونه زیر از زیر بافته میشه، دونه رو وارد میل میشه. به همین ترتیب تا انتها این کار رو انجام میدم. نگاه بکنید. از زیر نبافته وارد میل میشه، از زیر نبافته وارد میل میشه. به این شکل که ببافی این وسطش باز میمونه. زیر نبافته، زیر نبافته، زیر نبافته، زیر نبافته وارد میل میشه، زیر نبافته و زیر و دونه آخر هم نبافته وارد میل میشه. خب برای رج بعد، خب دونه اول بافته میشه، دونه بعد نبافته وارد میل میشه، دونه بعد بافته میشه، دونه بعد نبافته وارد میل میشه. یعنی دونه هایی که به سمت خودتون هستش به این سمت، یعنی ببینید این دونه ها رو باید از زیر ببافید و جهت دونه ها رو هم باید تغییر بدید، چون که پیچ داره، باید پیچ دونه ها باز بشه. ببینید این دونه ای که اون سمت میل هست، این نبافته همیشه وارد میل میشه. میبافم، نمیبافم، اینو بافته میشه، نبافته وارد میل میشه، بافته میشه از زیر، نبافته وارد میل میشه. همینطوری تا انتهای کار که جیبمون به اون اندازه برسه، به اندازه مناسب برسه، باید این کار رو انجام بدید. میبافم، نمیبافم، میبافم، نمیبافم، میبافم. ببینید قشنگ مشخص هستش که الان این قسمت باز هستش. ببینید این قسمت رو نگاه کنید، بازه. اگر اشتباه ببافید بسته میشه. نمیبافم، میبافم، نمیبافم. یعنی قشنگ مشخص هستش که دونه ای که باید بافته بشه کدومه و دونه نبافته کدام هست. میبافم، نمیبافم، میبافم و دونه آخر نبافته. حواستون باشه دونه آخر اگر مثلا دونه ای هستش که باید نبافته روی میل باشه، اون رو نمیبافید. یه گره میزنم اینجا تا انتها به همین شکل هست. من یک رج دیگه براتون میبافم قشنگ متوجه بشید. خب این دونه ای بودش که از اون سمت نبافته بودیم. الان این دونه رو میبافم دوباره به همین ترتیب. این رو نمیبافم. ببینید این رو میبافم، این رو نمیبافم. حواستون باشه جهت دونه ها رو هم تغییر بدید. پیچ دونه رو باز بکنید که بافتتون یک دست بالا بره. زیر رو نبافته، زیر رو نبافته، زیر رو نبافته، زیر دونه رو نمیبافم تا انتها. دقت کنید من چجوری میبافم. زیر و دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنم. خب این رجا رو به همین شکلی که توضیح دادم میبافید. یه چند سانتی من میبافم و بهتون میگم که چند سانت بافتم و بعد طریقه کور کردن جیب رو هم براتون توضیح میدم. خب من الان جیب رو اینقدر بافتم که براتون سانت میزنم. ببینید از این قسمت تا اینجا 5.5 سانته که شما تا 6 سانت هم میتونید ببافید. وقتی که به این شکل میبافیم نگاه بکنید الان این وسط داخلش
باز هستش و فقط این قسمت هستش که یه سوراخی میفته که یه دونه نخ باید با استفاده از سوزن و نخ این قسمت رو دوتا کوک بزنید، وگرنه همه جای بافتمون ببینید بسته هستش. و بعد الان باید این رو کور بکنیم که با استفاده از قلاب میتونید اون رو کور بکنید به این شکل. ابتدا دو تا دونه اول، یک دونه از این سمت و یک دونه از این سمت، یعنی همون دو تا دونه اول رو با همدیگه یکی میکنید به این شکل. و بعد یک دونه از این میل که دونه های زیر هست و یک دونه هم از این میل، این دوتا رو ابتدا با همدیگه میگیرید و بعد این رو با استفاده از همین قلاب از این زیر در میارید به این شکل در اومد. ببینید یک دونه از این، یک دونه از این میل، ابتدا این دوتا رو با هم در میارید و بعد این رو از زیر دونه اول میکشید بیرون. یک دونه از این، یک دونه از این میل، دوتا رو یکی میکنید و بعد این رو از این زیر دونه اول میکشید بیرون. تا انتها باید به همین شکل کور بکنید. یک دونه از این میل میگیریم، یک دونه از این میل، ابتدا این دوتا رو با هم میگیریم و بعد این رو از زیر دونه اول میکشیم بیرون. این رو من تا انتها کور میکنم. خب الان جیب رو کور کردم به این شکل در اومده و بعد این رو با سوزن اینجاها مخفی میکنید و بعد الان من این رو به این شکل در میارم. ببینید جیب ما الان به این صورت در اومده. ببینید جیبمون به این شکل در میاد. دیگه کار خاص دیگه این نداره جز این که فقط باید این قسمت که باز هستش رو یه کوک بزنید وگرنه جاهای دیگه دوخت نمیخواد. دو تا جیب الان من کامل کردم به این شکل. بعد حالا ادامه بافت رو من میبافم، یه چند سانتی میبافم، کشبافش رو هم میبافم و بعد برای این قسمت باید یه بندینک ببافیم که اون روشش رو هم براتون توضیح میدم و با استفاده از همین رنگ میخوام بندینکش رو ببافم. بعد اگر شما نخواستید میتونید از همین رنگ استفاده بکنید، کلا یه رنگ ببافید یا از رنگ‌های مختلف هم میتونید استفاده کنید که اون دیگه سلیقه‌ای هستش. خب دوستان من این قسمت رو کور کردم، بافتمون به این شکل در اومد. بعد الان میخوام برای قسمت کلاه برای این لبه بندینک ببافم. برای اندازه گیری بندینک ببینید نخی که میخوام استفاده بکنم همین هستش. ببینید مثلا من میخوام این قسمت خب اینقدر بندینکم، اینقدر میخوام بندینکم مثلا آویزون باشه به اینقدر. خب بعد دور کلاه رو با همین نخ با مترم میشه اندازه میگیرم به این صورت. ببینید اندازه میگیرم و بعد میخوام اینقدرم این سمت به این صورت آویزون باشه. حالا من اینقدر باید بندینک ببافم. این رو میایید 3 برابر میکنید. نگاه کنید 1 2 و 3 برابرش میکنید و بعد خب اینقدر میشه. اینقدر نخ رو سمت خودتون کنار میذارید. از اینجا شروع میکنید به بافتن. این نخی که از کلاف اومده میذارم این سمت و این نخی که اندازه گرفتم سمت خودم باشه. بعد این رو به این صورت یک گره میزنیم. با استفاده از قلاب بندینکمون رو میبافیم به این شکل. خب و بعد این رو سفتش میکنیم. ببینید حالا از این نخی که سمت خودمون هست رو روی قلاب میگیریم و نخی که و شستمون رو اینجا میذاریم و نخی که از کلاف اومده رو
به این صورت این رو 2 تا یکی میکنیم. ببینید به این شکل تا انتها. یک دونه این نخ رو میپیچید دور میل، دور قلاب و با نخی که از کلاف اومده اون رو یکی میکنیم. خب این رو به همین شکل تا انتها میبافم تا نخی که اندازه گیری کرده بودم تموم بشه. خب دوستان من این قسمت رو کور کردم، بافتمون به این شکل در اومد. بعد الان میخوام برای قسمت کلاه برای این لبه بندینک ببافم. برای اندازه گیری بندینک ببینید نخی که میخوام استفاده بکنم همین هستش. ببینید مثلا من میخوام این قسمت خب اینقدر بندینکم مثلا آویزون باشه به اینقدر. خب بعد دور کلاه رو با همین نخ با مترم میشه اندازه میگیرم به این صورت. ببینید اندازه میگیرم و بعد میخوام اینقدرم این سمت به این صورت آویزون باشه. حالا من اینقدر باید بندینک ببافم. این رو میایید 3 برابر میکنید. نگاه کنید 1 2 و 3 برابرش میکنید و بعد خب اینقدر میشه. اینقدر نخ رو سمت خودتون کنار میذارید. از اینجا شروع میکنید به بافتن. این نخی که از کلاف اومده میذارم این سمت و این نخی که اندازه گرفتم سمت خودم باشه. بعد این رو به این صورت یک گره میزنیم. با استفاده از قلاب بندینکمون رو میبافیم به این شکل. خب و بعد این رو سفتش میکنیم. ببینید حالا از این نخی که سمت خودمون هست رو روی قلاب میگیریم و نخی که و شستمون رو اینجا میذاریم و نخی که از کلاف اومده رو به این صورت این رو 2 تا یکی میکنیم. ببینید به این شکل تا انتها. یک دونه این نخ رو میپیچید دور میل، دور قلاب و با نخی که از کلاف اومده اون رو یکی میکنیم. خب این رو به همین شکل تا انتها میبافم تا نخی که اندازه گیری کرده بودم تموم بشه. خب دوستان من الان این بندینک ها رو بافتم. با استفاده از سنجاق این رو وصل کردم، از این سوراخ رد کردم، به این شکل در اومد. دکمه ها رو هم دوختم. من الان براتون اندازه ها رو میگم. از قسمت سرشونه تا قسمت کشباف 34 سانتی متر شده و قسمت آستین از سرشونه تا کشباف 33 سانتی متر شده که این برای بچه‌ای که 2 سالش هست اندازه هستش. من این قسمت رو خط رگلانم رو 22 دفعه دونه اضافه کردم. اگر شما بخواید برای بچه 3 ساله ببافید 23 دفعه اینجا رو دونه اضافه بکنید و همین قدر سر بندازید. اگر برای بچه 1 ساله میخواید سر بندازید 6 تا دونه کمتر سر بندازید و این قسمت خط رگلان رو هم 20 دفعه دونه اضافه کنید. اگر برای کودکی که 9 ماهه هست میخواید ببافید این قسمت رو 18 تا دونه اضافه بکنید و قسمت آستین و این قسمت رو هم باید یه چند سانتی کمتر ببافید و برای این قسمت هم باید دوباره 6 تا دونه کمتر سر بندازید. امیدوارم که از این بافت خوشتون اومده باشه، ببافید لذت ببرید و اگر خوشتون اومد عضو کانال من بشید. من هر هفته یک لباس کودک رو میبافم، براتون توضیح میدم و کامنت رو فراموش نکنید. اگر نظری دارید، انتقادی، پیشنهادی دارید در قسمت کامنت ها برام بنویسید و اگر خوشتون اومد لایک رو فراموش نکنید. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.